به نام خداوند جان و خرد، کز این برتر اندیشه بر نگذرد. خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزی ده و رهنمای. ز نام و نشان و گمان برتر است، نگارنده بر شده گوهر است. ببینندگان آفریننده را، نبینی مرنجان دو بیننده را. توی امروزه را دوستان عزیز به نام خداوند بخشاینده و بی نهایت مهربان حسن آغاز می بخشیم و حضور هر یکی شما را بر این درگاه، بر این کاشانه پر مهر و محبت خیر مقدم نور دیده تاجی سر می گوییم و می گوییم دوست کو بدگردری ما مرحبا دلتنگ نیست. نیست ما را چین ابرو در بغل هم سنگ نیست. گر بریزد بر سر ما دوست بارانی سخا، غیر سرسبزی دیگر در باغ دل آهنگ نیست. آفتاب دوستی را گر حرارت کامل است، میوه شاخ درخت عمر ما بیرنگ نیست. بخیر هم دوستان عزیز، میمانان ارجمند، امروز فقط و فقط به خاطر خوشبختی دو نوجوان نازنین امروزه بر این درگاه قدم رنجه نموده ایم. آمده ایم که همین خوشبختی ها را ببینیم و ارمان دل بشکنیم. و این لحظه برای حسن آغاز بخشیدن این بزم عاشقانه، هنرمند شیرین زبان، بلبل شیرین صدای تاجیک شهلابانو حفیظ آقا میگویند این بزم عاشقانه را حسن آغاز میبخشند و میگویم ساقی به نور باده برافروز جام ما، مطرب بگو که کار جهان شد به کام ما. ما در پیاله عکس رخ یار دیده ایم، ای بی خبر ز لذت شرب مدام ما. هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده عالم دوام ما. چند بود کرشمه و نازی سی قدان، آید به جلوه سرو صنوبر خرام ما. ای باد اگر به گلشن احباب بگذری، زنهار عرضه ده به جانان پیام ما. مستی به چشم شاهد دلبند ما خوش است، زان رو سپرده ایم به مستی زمام ما. شالوبانو با بهترین سرود و ترانه ها این بزم عاشقانه را باز هم جذاب و دیدنی میگردانند. اگر فصل بهارم میرسیدم، سرود ابر بارم بشنیدم، به مثل خوشه های دان گندم به پیش مثل خوشه های دانی گندم به پیش پایک سر میکشیدم. باران اگر بیباره زمین گل بیکاره ده، باران اگر بیباره